با سلام خدمت دوستان عزیز و خوش آمدگوی دوباره به کانال آشپزی با سنا. ویدیو امروز در رابطه با درست کردن ماست خانگی هستش و 6 نکته مهم در رابطه با درست کردن ماست در منزل که شاید تا حالا قبل از دیدن این ویدیو نمیدونستید. اولین نکته مهمی که بهتر رعایت بشه اگر میخواین در منزل ماست درست کنید اینه که اگر بتونید شیر محلی که پاستوریزه نشده باشه تهیه بکنید خیلی بهتر از خرید شیرهای پاستوریزه شده هستش. اما اگر این امکان براتون وجود نداره که همچین شیری تهیه بکنید میتونید از شیر پرچرب تازه ارگانیک استفاده بکنید. برای درست کردن ماست قابلمه رو زیر حرارت بالا قرار بدید و شیر رو داخل قابلمه بریزید و اجازه بدید که شیر به جوش بیاد. نکته دوم و مهمی که باید رعایت بکنید این هستش که برای درست کردن ماست در منزل همیشه از قاشق چوبی استفاده بکنید. هیچ وقت از قاشق فلزی استفاده نکنید، مخصوصا زمانی که میخوایم مایه رو به شیر اضافه بکنید. هر چند وقت یه بار شیر رو زیر حرارت هم بزنید تا اکسیژن به داخل شیر نفوذ پیدا بکنه. بعد از به جوش اومدن شیر حرارت رو کم بکنید و اجازه بدید به مدت 10 دقیقه شیر بجوشه. در این مدت شیر رو بیشتر هم بزنید ولی نیازی نیست که مداوم این کار رو انجام بدید. پس از 10 دقیقه شیر رو از روی حرارت بردارید. روی یک سطح هموار یک پتوی گرم و تمیز پهن بکنید. ظرفی رو که قرار ماست رو توش درست بکنید وسط پتو قرار بدید. نکته مهم بعدی این هستش که از این زمان به بعد ظرفی رو که داخلش ماست درست میکنید رو نباید تکون بدید. پس دقت کنید جایی رو که برای درست کردن و گذاشتن ظرف ماست انتخاب میکنید جایی باشه که دیگه ظرف رو از اونجا تکون ندید تا ماست درست بشه. شیر رو داخل ظرف ماست بریزید و اجازه بدید برای مدت 25 دقیقه بدون گذاشتن هیچ گونه دری در هوای اتاق شیر خنک بشه. بعد از 25 دقیقه باید مقدار گرمای شیر رو چک بکنیم. این مرحله بسیار مرحله مهمی هستش چون اگر مایه ماست رو خیلی دیر یا خیلی زود به شیر اضافه بکنیم ممکنه ماست خوبی به ما نده. چک کردن این که شیر آیا آماده برای مخلوط کردن با مایه ماست هستش یا نیستش با این روش بسیار راحت خواهد بود. به این شکل که انگشت خودتون رو داخل شیر فرو بکنید و تا 8 ثانیه صبر بکنید. در آخر 8 ثانیه انگشت شما باید احساس سوختن رو حس بکنه. اگر این احساس به شما دست میده شیر شما آماده برای مخلوط کردن با مایع ماست هستش. نکته مهم بعدی در رابطه با مایع ماست هستش و در واقع همون ماستی که میخواین با شیر مخلوط بکنید و اینکه دمای مایع ماست باید همیشه در دمای اتاق باشه. هیچ وقت مستقیم از داخل یخچال مایع ماست رو به صورت سرد با شیر مخلوط نکنید. ابتدا دمای اون رو به دمای اتاق برسونید و بعد با شیرتون مخلوط بکنید. 2 قاشق پر غذاخوری برای 2 لیتر شیر به عنوان مایع ماست کافی هستش. بعد از اینکه ماست شما درجه دمای اتاق رو پیدا کرد ماست رو کاملا بزنید تا 1 دست بشه و به جای اینکه ماست رو مستقیم داخل شیر مخلوط بکنید مقداری از شیر رو داخل ماست ریخته کاملا مخلوط بکنید و بعد مایع شیر و ماست رو داخل کل شیر مخلوط بکنید. نکته بعدی این هستش که پس از اضافه کردن مایع ماست به شیر زیاد شیر رو هم نزنید. 1 بار یا 2 بار هم زدن برای مخلوط شدن مایع ماست با شیر کافی هستش. الان زمان پوشوندن ماست هستش. به این شکل که یک حوله تمیز رو روی ظرف ماست قرار بدید و یک در روی حوله قرار بدید و کل پتو رو به آرامی دور ظرف ماست بپیچید و اجازه بدید به مدت 4 ساعت و نیم در یک اتاق گرم ماست بمونه. پس از 4 ساعت و نیم پوشش ماست رو باز بکنید و در ظرف ماست رو بردارید و اجازه بدید به مدت نیم ساعت دیگه ظرف ماست بدون هیچ گونه در و یا پوششی در همون دمای اتاق بمونه.
پس از نیم ساعت ظرف ماست رو به آرومی به داخل یخچال منتقل کنید. دقت کنید روی ظرف ماست رو نباید بپوشونید و ظرف ماست به شکل درباز باید داخل یخچال به مدت 24 ساعت بمونه. بعد از 24 ساعت ماست کاملا آماده مصرف هستش و میتونید از مزه خیلی خوشمزه این ماست تازه استفاده کنید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و فراموش نکنید برای ویدیوهای بعدی عضو کانال من بشید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.